compound fracture of the tibia in both legs, and the fibula in the right leg is fractured too. And as soon as the road's open... سلام، من سیاوش هستم. امروز اومدم یه فیلم بهت معرفی کنم که قول میدم بعد دیدن این فیلم هر آدمی که کنارته که خیلی دوستت داره و طرفدارته نگاهت بهش تغییر میکنه و از این به بعد یه نگاه توأم با ترس بهش داری. How could you? Misery Chastain cannot be dead. Misery Spirit is still alive. I don't want her spirit! I want her! And you murdered her! آیا بزرگترین طرفدار شما میتونه بزرگترین دشمن شما هم باشه؟ این سوالیه که در دهه 90 میلادی ذهن میلیون‌ها از مخاطب‌های سینما رو با خودش درگیر کرده و باعث شده تصویر سینما کلاً تغییر کنه بعد از این فیلم. ببین، ما امروز اینجا نیومدیم که فقط داستان یه فیلم تریلر رو تحلیل کنیم. ما اومدیم بریم سراغ روانشناسی پشت پرده این فیلم. اینکه چطور یه نویسنده موفق تبدیل میشه به گروگان یکی از نخوندترین زنان تاریخ سینما و این رو تبدیل میکنه به کابوس هر هنرمندی در دنیا. ما اومدیم سراغ این که بهتون بگیم ممکنه یک روز خلاقیت شما و ویژگی شما که شما رو از بقیه متمایز میکنه یه روز ممکنه واسه بدبختیتون بشه. ببین، پل شلدون که یه نویسنده موفقه و میلیون‌ها طرفدار در دنیا داره و رمان‌های عاشقانه می‌نویسه و اسم یکی از اون رمان‌هاش هم میزریه، ولی پل از این سبک رمان‌ها دیگه خسته شده و میخواد تو کارش تابو شکنی کنه و یک رمان با سبک جدید بنویسه و همین دلیل از شهر خارج میشه و با ماشینش میره توی جاده برفی که توی اون جاده برفی یه تصادف وحشتناک رخ میده. اما یه پرستار مهربون و فداکار به اسم آنی پل رو پیدا میکنه و نجاتش میده. از قضا آنی یکی از طرفدارای پر با قرص پل و رماناشه و عاشق رمان میزریه. ببین، آنی پل رو میاره تو خونهش و ازش مراقبت میکنه، اما خیلی زود این علاقه تبدیل به یه وسواس بیمارگونه میشه و یه مسیر تاریک پیدا میکنه. ببین، آنی متوجه میشه که پل شخصیت مورد علاقه آنی رو، یعنی میزری، در رمان جدیدش کشته و همین مسئله آنی رو به مرز جنون میکشونه و پل رو توی اتاق زندانی میکنه و مجبورش میکنه که اونجوری که آنی میگه بنویسه و رمانش رو اونجوری که آنی میگه ادامه بده و تموم کنه. اگر پل به حرف آنی گوش نکنه، آنی بهش میگه هر بلایی فکر کنی سرت میارم، حتی میکشن. Even think about anybody coming for you because I never called them. Nobody knows you're here. And you better hope nothing happens to me. Because if I die, you die. ببین، دلیل این که میزری تبدیل شده به یکی از بهترین فیلم‌های تاریخ سینما فقط داستان خارق‌العاده استیون کینگ، یکی از خفن‌ترین نویسنده‌های ژانر ترسناک تاریخ سینما نیست، بلکه به نظر من مهمترین دلیل این که میزری اینقدر فیلم عجیب غریب و شاهکاری شده بازی بی‌نظیر کتی بیتس در نقش آنیه. ببین، کاراکتر آنی با بازی کتی بیتس تنها کاراکتر کل آثار استیون کینگ که تونسته اسکار بگیره. حتی جک نیکلسون برای فیلم شاینینگ که کاراکترش رو استیون کینگ نوشته هم نتونسته اسکار بگیره، ولی کتی بیتس با کاراکتر آنی تونسته اسکار رو برای خودش به هر مقام بیاره. ببین، خود استیون کینگ به شدت اصرار داشت که کتی بیتس این نقش رو بازی کنه
میگفت هیچ کس غیر از کتی بیتس نمیتونه این نقش رو بازی کنه. استیون میگفت کتی بیتس یه لبخند بیمارگونه داره که دقیقاً مناسب این نقشه و با اون لبخندش مخاطب رو دیوانه میکنه. همین اصرار استیون کینگ عاملی شد که کتی بیتس این کاراکتر رو بازی کنه و براش اسکار بگیره و یکی از جاودانه ترین کاراکترهای زن تاریخ سینما بشه. Andy Scheinman, Rob Reiner for giving me a chance. I'd like to thank William. ببین میزری در واقع یه درام 2 نفره است توی اتاق دربسته. اینکه چجوری بدون هیچ لوکیشن خاصی و جلوه‌های ویژه خاصی چنین شاهکاری خلق شده فقط هنر دست راب راینر کارگردان فیلم و استیون کینگ نویسنده فیلمه. این فیلم دقیقاً من یاد 12 مرد خشکی میندازه که اون فیلم هم فقط با 12 تا بازیگر توی یه اتاق این شاهکار بی تکراره. ببین راب راینر کارگردان فیلم به جای اینکه سراغ حیون و خون و اون ترسای ماوراءالطبیعی بره سراغ ترس واقعی رفته. راب راینر در این فیلم نشون میده چجوری ناتوانی و محدود شدن میتونه انسان رو به مرز نابودی بکشونه. ببین بلاهایی که آنی در طول فیلم در شلدون میاره واقعا شما رو دیوونه میکنه. ببین در یکی از سکانس‌های فیلم آنی با چکش پاهای شلدون رو خورد میکنه. ببین این سکانس یکی از دردناکترین سکانس‌های تاریخ سینماست. ببین یه فکت از پشت صحنه این سکانس بهت میدن که خودت به مرز جنون آمیز بودن این سکانس پی ببری. ببین جیمز کان بازیگر نقش پل شلدون بعد فیلم برداری این سکانس از شدت دیوانه وار بودن این سکانس و بازی وحشتناک کتی بیتس دچار تشنج و اضطراب و حال بسیار بد میشه. این سکانس نه تنها تماشاگر این فیلم رو دیوونه کرده بلکه بازیگراش هم دیوونه کرده. ببین حالا میرم سراغ این که چرا اصلا استیون کینگ همچین داستانی نوشته. ببین در واقع داستان فیلم میزری داستان زندگی واقعی خود استیون کینگه. ببین استیون کینگ اون موقع که این فیلم ساخته شده یعنی تو اون دوره از این سبک رماناش خسته شده بوده و کلا میخواسته از سبک ترسناکی که داشته مینوشته فاصله بگیره. اما طرفدارای خونی و پروا قرصش اصلا موافق این مسئله نبودن و دائم به استیون کینگ میگفتن تو باید برگردی به همون سبک قدیمی خودت. دقیقاً این اتفاقی که در خود فیلم میفته. پل شلدون در واقع همون استیون کینگ، آنی هم نماد طرفدارای پروا قرص و قدیمی استیون کینگ. پل شلدون در فیلم تصمیم میگیره سبک داستانش رو عوض کنه و میزری رو بکشه و آنی هم که نماد طرفدارای پرپا قرص استیون کینگ میاد سراغ پل و دهنش رو سرویس میکنه. ببین میزری فقط درباره یک زن دیوانه نیست. این فیلم در واقع یه هشدار سینماییه. این فیلم داره خط باریک بین عشق و جنون و طرفداری و وسواس و نفرت رو به تو نشون میده. و البته کتی بیتس با کاراکتر آنی یه فکت و یه سند رو میکنه برای همیشه در تاریخ سینما. اون فکت و سند چیه؟ اینه که کاراکترهایی که از روی رمان‌های استیون کینگ اقتباس میشن هم میتونن اسکار بگیرن. خب اگه با تحلیل من از این فیلم شاهکار حال کردی لطفاً کانال رو سابسکرایب کن، ویدیو هم لایک کن و بیا تو کامنت ها هم برام بنویس که در عمرت ترسناکترین طرفدار یک آدم معروف که دیدی کی بوده و کلاً توی کانالم بچرخ. من هر روز دارم یه عالمه فیلم خوب و خفن معرفی میکنم. برو تو کانال بچرخ، عشق کن، آخر هفته خودتو بساز. چاکرم.
I know you've been out. Is this what you're looking for? Eventually, you'll come to accept the idea of being here. Annie, whatever you're thinking about doing, please don't do it. Annie, for God's... Shh, darling. Trust me. God's sake! It's for the best. God, I love you.